امروز براتون 5 شاید ترسناک‌ترین انیمیشن‌های دنیا رو بردم که بدون مطلی میریم سراغ اونا. لیتس گو. یکی تو قبرستون افتاد دنبالم. عالیه. یه شب بارونی وقتی بچه راهنمایی بودم داشتم از مدرسه برمیگشتم خونمون. تو مسیر باید از یه قبرستون رد میشدم که البته اصلا قبرستون وحشتناکی هم نبود، چون خیلی از آدما هر روز از اونجا رد میشدن. آها، قبرستونش این تپه‌ایه بوده، روی تپه تور بوده، اینجوری نبودی که فنس منز و اینجور چیزا بکشه. کارگرای زیادی همون اطراف مشغول به کار بودن. یادمه یه چند تا کارگر روی یک نیمکت نشسته بودن. چقدر اینو ترسناکن. یکم بعد یکیشون پا شد و راه افتاد دنبال من. از من یکم فاصله داشت. یکم بعد برگشت فرانک نگاش کردم، ولی اون سری سرشو انداخت پایین. یونیفرمش مثل بقیه کارگرا بود، ریش خاکستری هم داشت. اسمش هم روی یونیفرمش بود، فرانک پی. یه کارگر دیگه از کنارم رد شد، ولی اون یارو هنوز دنبال من میومد. داشتم نگران میشدم. یکم بعدش یه صدای دوستانه گفت خیلی خیس شدی نه؟ منم یه لبخند زورکی زدم و براش سر تکون دادم. دیگه واقعا داشتم میترسیدم، چون تقریبا نزدیک خونمون بودم، ولی اون هنوز دنبالم بود. وقتی خونمون رو از دور دیدم قدمامو سریع تر کردم و بعدش هم دویدم. برگشتم بهش نگاه کردم. چهرش خیلی عصبانی بود. یهویی دوید سمت من. شما تو در میاره این بازیکن. منم بدون اینکه به عقب برگردم فقط دویدم. سری کلیدم و از کیفم در آوردم و در رو باز کردم. برگشتم و دیدم اون هنوز وسط خیابون وایساده. سری گوشیمو برداشتم، شماره پلیس رو گرفتم و قبل از اینکه زنگ بخوره یه نگاه دوباره به اون بیرون انداختم. اما مرد دیگه اونجا نبود. وقتی مادرم رسید براش همه چی رو تعریف کردم. طبق معمول حرفمو باور نمی‌کرد، ولی اون شب من نمیتونستم بخوابم. آباژور توی حال روشن بود و من از تو اتاق میتونستم سایه رد شدن ماشینای بیرون رو ببینم. همونجوری دراز کشیده بودم به سایه ها نگاه میکردم که ناگهان سایه عجیبی دیدم. همون یارو. وقتی از نزدیک نگاه کردم فهمیدم سایه یه مرده. پا شدم رفتم سمت حال. خیلی تاریک بود. همونجا توی راه رو وایسادم. ناگهان نور یه ماشین افتاد رو پنجره و چهره فرانک پی مشخص شد. ترسیدم و سری دویدم سمت اتاقم و در رو قفل کردم. بعد از اون شب دیگه فرانک پی رو ندیدم، اما با گذشت این همه سال هنوز وقتی کسی رو توی اون یونیفرم میبینم تمام بدنم میلرزه و یاد چهره وحشتناک فرانک پی میافتم. چه هدفی داشت این فرانک پی؟ چش بود؟ البته شاید مشکل روانی چیزی داشته، میخواسته با تو مثلا ارتباط بگیره، تو هم که ریدی بهش. داستان دوم فهمیدم هم بازی کودکی چی بوده. وقتی 8 سالم بود هیچ دوستی نداشتم. مامانم نمیذاش برم با بچه‌های محلمون بازی کنم. مامانت خیلی مادر خوبی. همیشه تنها بودم. تنها دوستایی که داشتم پسر خاله هم بودن، ولی تا خونه اونا هم 3 ساعت و 25 دقیقه راه بود. یه روز مامانم واسه اولین بار اجازه داد که برم بیرون با بچه ها بازی کنم، چون خودش داشت میرفت یه جایی. عروسک و اسباب بازیامو برداشتم و با هیجان رفتم بیرون، ولی هیچ کس دلش نمیخواست با من بازی کنه. الکی بار اول اومده بودم، اما بعد یه نفر اومد پیشم. پسر بامزه‌ای بود. سری با هم دوست شدیم و بازی کردیم. با اینکه پسر بود ولی با من خاله بازی کرد و کلی خوش گذشت. بعدش بهم گفت بریم خونه‌شون تا اونجا با هم بازی کنیم. وقتی رسیدیم به خونش گیج شده بودم. خونه خیلی قدیمی و متروکه‌ای بود. با چی داشتی بازی میکردی تو؟ دیوونه، چیکار داری میکنی؟ انگار 12 سال بود که تمیز نشده بودش. تصمیم گرفتیم بریم تو حیاطش بازی کنیم. وقتی رسیدم اونجا نمیدونم چرا، ولی حالم بد شد و آوردم بالا. اما با این حال حتی یه لیوان آبم برام نیاورد. به من لبخند زد و بعد گفت دفعه بعد تو هم تو این خونه میخوابی. 2 هفته بعد داشتم دنبالش میگشتم که ناگهان یه هواپیمای کاغذی افتاد جلوی پام و برش داشتم و وقتی بازش کردم قلبم وایساد و ناراحتم شدم.
اون کاغذ یه روزنامه بود. پسری که همبازیم شده بود 9 سال پیش گم شده بوده. سریع رفتم تو تختم و بعد یه سایه پشت پنجره دیدم. وقتی درست نگاه کردم همون پسر بود. داشت لبخند میزد. من هولی شیت 9 سال پیش گم شده. 19 سال دارم و هنوز اون خاطره بچگیمو فراموش نکردم. چقدر شیت بودین. ضربه روحی به وارد کردی برات. داستان سوم با جن توی خونه قایم موشک بازی کردیم. این چرا این سری داره همش عجیب غریب تر میشه؟ من 3 تا خواهر دارم. کریستال، باشه. کیارا و ملیسا. کریستال چه اسم؟ من از همه کوچیکترم و تنها پسر خانوادم. ما توی خونه تقاری بزرگ تسخیر شده بزرگ وی. شدیم. یعنی محلمون تسخیر شده بود. کل همسایا تو یعنی چی؟ دیدن روح و اینجور چیزا تجربه داشتن. میگفتن چون خونه های این محله رو قبرستون قدیمی ساخته شده این اتفاقا میفته. البته مطمئن نیستم که چقدر راست. این همه غیر منطقیه ولی باشه. این اتفاق مال سالها پیشه. من حدوداً 5 سالم بود و خواهرام هم 7-8 سالی از من بزرگتر بودن. 7-8 سال. اون شب پسر خالمون وینسی هم پیشمون مونده بود. صدا هاشم هایزنبرگ میده. اونم هم سن خواهرامه. اون وقتا ما همه چراغای خونه رو خاموش میکردیم و با هم قایم موشک بازی میکردیم. البته بجز اتاقی که مامان بابا توش بودن. خلاصه اون شب هم قایم موشک بازی کردیم و تنها نورمون یه نور چراغ قوه بود که اونم دست کسی بود که چشم میذاشت. کریستال معمولا زود پیدا میشد. به خاطر موهای بلند و قرمزش که توی نور خیلی تابلو بود. کامل به چشم میومد. کیارا هم موهاش بلند و طلایی بود. و طبیعتاً اونم زود پیدا میشد. ولی من و ملیسا موهامون مشکی و کوتاه بود. واسه همین دیر پیدامون میکردن. آره دیگه هرچند اون شب کیارا چشم گذاشته بود و خیلی زود ما رو پیدا کرد و فقط مونده بود که وینسی رو پیدا کنه. پسر خاله رفت تو اتاق مامان بابا و اونجا رو یه نوری انداخت. مامان بابا یه میزی داشتن که دو طرفش 2 تا کمد سفید بود. کیارا هم رفت تو و دید که یکی از کمدها یه کمی درش بازه. نزدیکش رفت و از توی اون تاریکی تو کمد یه چشم دید که بهش زل زده بود. کیارا هم خندید و گفت وینسی پیدات کردم. ولی اون چشم اصلا تکون نخورد و همون جوری به کیارا زل زده بود. کیارا دوباره گفت بیا بیام بیرون بد اون میشه. دیدمت. ناگهان از اون طرف اتاق پرده کنار زده شد و وینسی پرید تو و خندید. کیارا با گیجی به وینسی نگاه کرد. ناگهان گیجیش تبدیل به ترس شد، چون وقتی سرشو برگردوند سمت کمد اون چشم هنوز اونجا بود و به وینسی زل زده بود. بعدش ماجرا عجیب ترم شد. اون چشم یواش چرخید سمت کیارا و به اون خیره شد. کیارام جیغ زد و سری رفت لامپ روشن کرد، ولی کمد کاملا خالی بود. هیچ کسی اونجا نبود. هیچ کس اونجا قایم نشده بود. هیچ وسیله‌ای هم اونجا نبود. هیچی. خالی خالی. بعد از اون چرا یه کمد خالی خالی گذاشتی؟ ما دیگه توی اون خونه قایم موشک بازی داستان این ویدیو با یه آدمخوار قرار گذاشتم. فکر کن مثلا نسبت آدمخوارا به انسان‌های معمولی 1 در میلیارده. بعد تو با اونا قرار این اتفاق وقتی دانشجو بودم افتاد. اون موقع 20 سالم بود. داشتم واسه امتحان بیولوژی درس میخوندم که هم اتاقیم یهو اومد تو اتاق. فکر کنم مست بود. خلاصه تمرکز درس خوندنم رو گرفت، ولی اوکی بودش. یه جورایی به این رفتاراش عادت داشتم. اون دختر پر انرژی و پارتی برویی بود و منم تو هم برعکسش. بچه درس خون بودم. سعی کردم دوباره رو درس خوندنم تمرکز کنم، ولی اون پشتم رو نوازش کرد و با همون حالت مستش خندید و گفت جاسمین بی خیال، هر دفعه میبینمت سرت تو کتاباته. منم هر وقت تو رو میبینم بوی الکل و استفراغ میدی. همیشه مست. به مخم کرد و گفت خیلی خوب، اگه فردا شب با هم بیای پارتی من قول میدم کل هفته ساکت باشم. چطوره؟ دلم میخواست بگم نه، ولی بعد بهش فکر کردم. یعنی من واقعا همیشه داشتم درس میخوندم. تازه از اون ورم اگه میرفتم
تا یه هفته صداش در نمی اومد. معامله خوبیه. معامله خیلی خوبی بود. واسه همین قبول کردم و بعد به درس خوندنم ادامه دادم. فردای اون روز آماده شدیم. خیلی وقت بود تیپ خفن نزده بودم. واسه همین چون جز کتاب چیزی رو ندیده بودم. خیلی هیجان زده بودم. پارتی خیلی شلوغی بود، پر از آدمای مست در حال رقص و پریدن. پارتی توی زیرزمین بودش. البته جای خیلی بزرگی بود. دروغ چرا؟ منم چند تا لیوان مشروب خوردم. داشت تو یه بطری سک رفتی. سک رفتی بالا تمومش کردی. چند تا لیوان؟ مست نشدم، ولی یکم تلو تلو میخوردم. تو میخوردم تلو. همون حالت نیمه مست بودم که یه پسری جلوم ظاهر شد و شروع به صحبت کرد. خیلی جذاب بود. جینجر بوی. بهشم نمی اومد مست باشه. خلاصه اسممون رو رد و بدل کردیم. یادم موهای چشاش آبی؟ قرمز و چشمای آبی داشت. سفید بود و قدش هم حدود 180 اینا بودش. اسمش لوک بود. گفتیم و خندیدیم. اسمش نگاه بود. در مورد درس و دانشگاه و این چیزا حرف زدیم. حدود نیم ساعتی با هم حرف زدیم. لوک گفت من دارم میرم یه آبجوی دیگه بگیرم. داشت نیم ساعت داد لاست زد. منم گفتم چرا که نه. خب داشت خوش میگذشت بهم. یکم بعد با 2 تا آبجو اومد و صحنه بعدی که یادمه داشتیم توی یکی از اتاقای پارتی بوس و اینا میکردیم. زیاد طول نکشید و بعدش ازم پرسید میخوای بریم خونه ما؟ منم مؤدبانه پیشنهادش رو رد کردم. میدونستم دنبال چیه. تازه فردا صبحم باید میرفتم دانشگاه. لوک گفت نه یار دیگه، قول میدم بهت خیلی خوش بگذره. یادمه هی اصرار میکرد که منو با خودش ببره، ولی وقتی نه محکم منو شنید دیگه بیخیال شد. یه چشم قره‌ای به هم رفت و شمارش هم روی کاغذ برام نوشت و بعد آروم توی گوشم گفت اگه نظرت عوض شد بهم زنگ بزن. بعدش هم رفت و منم رفتم خوابگاه. روز بعد تو تخت خوابگاه از خواب پا شدم، البته با صدای خور و پف هم اتاقیم. میخواستم برم دوش یه بگیرم نمه فریکی؟ که یه کاغذ از جیبم افتاد. یه شماره بود که باعث شد لوکو یادم بیاد، ولی کارای مهمتری داشتم. دوش گرفتم و رفتم سراغ درسام. یادمه داشتم درس میخوندم که ناگهان سرم گیج رفت و صحنه بعدی تو تخت بیمارستان بودم و چند تا پلیس و پرستار دور و برم داشتن ازم سوال میکردن. فهمیدم که یه آلرژی خیلی خطرناک داشتم که از طریق آب دهن کسی که لاشه و گوشت مونده خورده باشه منتقل میشه. خیلی اینجا شکیه. عجیب بود. من هیچ کسی رو بوس نکرده بودم، خودم هم هیچ گوشت فاسدی نخورده بودم. ناگهان یادم به لوک افتاد. به پلیس راجبش گفتم و شمارش رو بهشون دادم. چند هفته گذشت و آلرژیم کمتر شده بود. واسه همین دوباره به زندگی نرمال برگشتم. گوشت فاسد مورد خار. گوشیم زنگ خورد. جواب دادم. پلیس بود. گویا تو خونه لوک 2 تا جسد زن پیدا کرده بودن که کاملا متلاشی شده بود. اون جسدها ماها تو آپارتمان لوک بودن. دستام شل شد. ماها. یعنی من اون شب داشتم یه آدم خور رو میبوسیدم. وای، اگه اون شب قبول میکردم برم خونش چی؟ 2 تا شات بیشتر داده بودی رفته بودی. تورم خورده بود. اون وقت منم یکی از اون جسدها بودم. 100% بودی. شانس آوردی اینجا. بچه درس بودنت به کارتون. امیدوارم که این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه حال کردید حتما لایک و کامنت و سابسکرایب به این ویدیو فراموش نشه و همینطور اینستاگرام منم فالو کنید و این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید و ویدیو آخر سفرم از دست ندید تا ویدیوهای دیگر. بدرود.